سلام و خوش آمد عرض می کنم خدمت عزیزان سپاشی گواردن. امروز 46 وبینار آموزشی از طرح ملی مربیگری که در خدمت سرکار خانوم نسرین اسفرزاده هستیم با موضوع شایستگیهای معلمان در کلاسهای آنلاین. خانم دکتر اسفرزاده، خدمت شما سلام و خوش آمد عرض می کنم. ممنون میشم که اله رو شروع بفرمایید. زنده باشید. من هم سلام عرض میکنم خدمت همین شرکت کنندگان عزیز و عرض ادب و احترام و خیر مقدم میگم خدمت عزیزان. خب چطور قبل از اینکه در واقع وبینار رو شروع کنیم، من تشکر ویژه داشته باشم از مسئولین و رؤسا و معاونین محترم دانشگاه شهید بهشتی که در راستای مسئولیت اجتماعی دانشگاه در واقع وبینارهایی رو تشکیل دادن و این 46 وبیناری هست که قرار هست در خدمتتون باشیم. عرض کنم خدمتتون که من فکر می‌کنم کار بسیار بزرگ و ارزنده‌ای دانشگاه شهید بهشتی و مسئولین انجام دادن برای اینکه آماده باشن عزیزان همکار ما در حوزه آموزش و پرورش برای سال تحصیلی جدید که با در واقع شرایط خاص داره اجرا میشه و شروع خواهد شد. خب اگر اجازه بدین ما بریم سر در واقع موضوع وبینارمون. وبینار امروز درباره شایستگی های معلمان در کلاس های آنلاین هست یا Teachers Competency. عرض کنم خدمتون که شایستگی های معلم ها رو هم هر کدوم از شما بزرگواران در حوزه آموزش پرورش که در حال خدمت هستیم تجربه داشتیم، اما شاید تجربه آنلاین تجربه جدید باشه. من قبل از اینکه برم سراغ در واقع این شایستگی ها و خدمتتون تجربیات رو با هم به اشتراک بگذاریم، دلم میخواد یه معرفی کوتاهی داشته باشم. عرض کنم خدمتتون که من اسفرزاده هستم، دکترای برنامه‌ریزی توسعه آموزشی از دانشگاه شهید بهشتی و بیش از در واقع 20 سال هست که عرض کنم خدمتتون که در کسوت معلمی خدمت میکنم و بیش از 10 سال از این 20 سال رو من معلم دانشگاه بودم. اما نکته جالب این که تقریبا 5-6 سالی هست که من با LMS یا مرکز در واقع الکترونیک دانشگاه شهید بهشتی همکاری دارم و عرض کنم خدمتتون که این باعث شده که تجربه کلاس های آنلاین من به این حوزه در واقع شرایط کنونی مرتبط نباشه و قبل از اون تجربه به دست اومده که امروز سعی میکنیم راجع به این تجربیات بیشتر با هم صحبت کنیم. خب دوستان، ما در واقع تجربه یه جدیدی رو به دست آوردیم. اکثر ما معلم ها کلاس های حضوری تقریبا همیشه داشتیم اکثر ما ها و الان کلاس های آنلاین یه تجربه جدیدیه. من قبل از اینکه وارد بحث بشم و راجع به شایستگی های معلم ها در کلاس های حضوری در کلاس های آنلاین صحبت کنم، میخواستم یک سوالی کنم در مورد اینکه چه تفاوت هایی وجود داره در این حوزه و اگر این سوالم رو قبل از در واقع این جریان کرونا از حضور شما میپرسیدم، احتمالاً اکثر شما بزرگواران به اون مفروضات ذهنیتون در واقع متکی میشدید و با اتکا به مفروضات ذهنیتون پاسخ من رو میدادید. اما الان تقریبا همه معلمان ترم گذشته یا پایان سال تحصیلی گذشته این تجربه رو کسب کردن. من خواهش میکنم یه مشارکت بفرمایید در این در واقع سوالی که میشه و نظرتون رو بفرمایید. به نظر شما شایستگی های معلمان در کلاس های حضوری و مجازی یکسانه؟ بله یا خیر؟ لطف کنید پاسخ بدید. ممنون. من یک دقیقه ای در واقع صبر میکنم برای اینکه همه حضار محترم توی این رأی گیری شرکت کنن و به این سوال پاسخ بدن. یکی از بزرگواران سوال دارن، ظاهرن دستشون بالا کردن تا بقیه پاسخ میدن. میتونید بهشون دسترسی بدید همکاران محترمه پشتیم.
دفترشون داده شده. لطفا میکروفونش رو روشن بفرمایید. خوشحال اون بزرگواری که دسترسی بهشون داده شده، اگر سوالشون رو بخوام مطرح بفرمایم لطف کنم بفرم. خب من فکر میکنم که تقریبا رأیی میتونیم اعلام کنیم نتیجه رو. ممنونم. بله، بیش از 89% افراد گزینه خیر رو انتخاب کردن، یعنی شایستگی های معلمان در کلاس های حضوری و مجازی یکسان نیست و 10% هم گفتن یکسان. بسیار خوب، بعد همه شما بزرگواران با توجه به تجربه‌ای که داشتین دقیقا درست پاسخ دادین. پژوهش های دنیا نشون میده که وظایف ما معلم ها و شایستگی های ما معلم ها در کلاس های حضوری و آنلاین متفاوته و در کلاس های آنلاین بیشتر و سنگین تر شده. خب اینو همتون تجربه کردین قطعا توی تجربه‌ای که اون چند ماه آخر سال تحصیلی گذشته یا ترم گذشته داشتیم. بنابراین بریم و بیشتر در این حوزه صحبت کنیم. ببینید دوستان، بیشترین موردی که ما مشکلی که وجود داره اینه که اگر بخوایم راجع به تفاوت‌های نسلی صحبت کنیم، تفاوت نسل‌هایی که در واقع وجود داره، یه تفاوت عمده‌ای بین ما و این نسل جدیدی که اکثرا دانش آموز و دانشجوی من و شما هستن وجود داره. و اون چیه؟ اکثر ما معلم ها و استادان دانشگاه متعلق به نسل X و Y هستیم. نسل X و Y نسلی که در واقع در دوران کودکی، خردسالی و یا بزرگسالی و بیشتر بزرگسالی با فناوری آشنا شدن. وقتی که در واقع اینترنت رواج پیدا کرد، وقتی که کامپیوترها به منازل راه پیدا کرد و در دسترس عموم قرار گرفت، اکثر معلمانی که الان در واقع در این کسوت خدمت میکنن عزیزانی هستن که شاید در دوره ای اصلا شغلشون در حال کار بودن با این قضیه مواجه شدن، شاید در دوره تحصیلات دانشگاهیشون با حوزه فناوری در واقع ارتباط گرفتن. اما نسلی که ما باهاشون به عنوان دانشجو و دانش آموز سر و کار داریم اکثرا متعلق به نسل زد هست. نسل زد در واقع با کامپیوتر، با فناوری، با تکنولوژی بزرگ شده. یعنی وقتی که چشمش رو باز کرده اینترنت بوده، کامپیوتر بوده، شبکه‌های اجتماعی و سوشال میدیاها بودن، اسمارت فون ها بوده، از بچگی عضو شبکه‌های اجتماعی شده و همه اینها رو بلد. خب مشکلی که الان پیش میاد اینه که همه معلمان در سراسر دنیا تقریبا موظف شدن و مجبور شدن کلاساشون به صورت آنلاین تشکیل و عده زیادی از اینها از در حوزه تکنولوژی و فناوری اطلاعاتی ندارن و این نداشتن اطلاعات حتی در عرض کنم خدمتتون که اطلاعات بسیار کمی در حد اینکه مثلا تکنیکال ترمز های این حوزه رو بلد باشن. مستحضر هستین عزیزان که هر علمی تو حوزه خودش یه سری اصطلاحات در واقع تخصصی براش وجود داره، تکنیکال ترمز ها وجود داره برای اون. همتون احتمالاً به خاطر میارید اون همکار عزیزمون که در واقع در شروع این جریان استفاده از کلاس های آنلاین کردنه ای آنلاین رو اشتباه تلفظ کردن چقدر وایرال شد و چقدر مورد متاسفانه واکنش منفی جامعه قرار گرفت. چرا این اتفاق میفته؟ چون ما داریم با نسلی سر و کار داریم که تمام اینها رو بلده. اگر احیانا من و شما بریم سر کلاس و میخواییم آدرس ایمیلمون رو به دانشجو و دانش آموزمون بدیم، بهشون بگیم خب بچه ها به پیج ایمیل من سر بزنید به جای اینکه از اصطلاح آدرس ایمیل استفاده کنیم، خب مورد استعفا قرار میگیریم و احتمالا انگشت نما میشیم بین دانش آموز و دانشجوامون و خواهند که همون معلمه که مثلا به آدرس ایمیل میگه پیج ایمیل. میخوام بگم چقدر باید دقت کنیم توی انتخاب واژگانمون، چقدر باید توی این حوزه دقیق باشیم و اطلاعات لازم رو کسب کنیم. ببینید دوستان، بله.
پس آن چیزی که ما باید یاد بگیریم به عنوان معلمان این نسل که با این نسل در واقع سر و کار داریم و در این برهه زمان اینه که در واقع به هاردویر و سافتویر اطلاعات حداقل مبتدی داشته باشیم و آموزش های لازم تو اون زمینه رو ببینیم. نگیم که دیگه از من گذشته، من که نباید این چیزا رو یاد بگیرم، به من ارتباطی نداره، من یه معلمم، این جریان نه. الان واقعا این جریانی شده که همه ما آنچه که مورد نیاز برای این کلاس ها یاد بگیریم. اگه اجازه بدیم بزرگواری که سوال دارم، من یه مقدار مبحث رو ببرم جلوتر، چشم فرصت هم میدم برای اینکه سوالاتتون رو بپرسیم. یادداشت کنید، ممنون میشم که انتقاد نشه برنامه. عرض کنم خدمتتون که دوستان، عرض کردیم اول جلسه همکاران محترم در واقع اجرایی که زحمات بسیار زیادی هم دارن میکشن اعلام کردن 46 وبینار هست. ببینید دوستان، وقتی 46 وبیناری هست که رایگان یه دانشگاه فقط داره در شهر ایران به تمام همکاران عزیزمون ارائه میده، این یعنی فکر میکنم که به اندازه کافی امکانات داره در اختیار ما قرار میگیره که آنچه را که مورد نیازه یاد بگیریم و بهانه‌ای برای این نباشه که برای سال تحصیلی با مشکلات عدیده‌ای روبرو بشیم و بگیم ما نمیدونیم، اینو بلد نیستیم. در صورتی که باید حتما در این حوزه خودمون رو تقویت کنیم و وظیفه‌مون این هست تا از شروع سال تحصیلی حداقل‌ها رو یاد بگیریم. متدهای تدریس آنلاین رو حتما باید یاد بگیریم، سرچ کنیم. الان دنیای اینترنته و به ما کمک میکنه که در هر حوزه‌ای در واقع آنچه که مورد نیازه یاد بگیریم. تو یوتیوب هزاران هزار فیلم و منبع در این خصوص وجود داره و به رایگان در اختیار من و شما قرار گرفته. استراتژیامون رو برای کلاس هامون باید بسیار عالی آماده کنیم. طرح درس هامون خیلی خوب باید دقیق آماده بشه. دوستان، زمانی نیست که ما میافتیم سر کلاس با یه طرح درس کلی و همه چی خیلی خوب برگزار میشد. ما احتمالاً هر کدوممون شاید اولیا و والدین دانش آموزانمون رو در طول سال تحصیلی یک یا دو بار زیارت میکردیم. الان کلاس درس شما وسط پذیرایی و وسط آشپزخونه اونها داره برگزار میشه. خوب یا بدش رو کاری ندارم، میخوام بگم همه در واقع دارن به این هیتهی که دارید شما این همه سال تقریبا توته شما بوده، آتاریتی شما بوده، میرفتیم که کلاس در رو میبستیم و دیگه پاسخگوی کسی نبودیم، این اتفاق دیگه نمیفته و تقریبا همه دارن نظر میدن، همه دارن گوش میکنن، همه مشارکت میکنن و دارن مقایسه میکنن. معلم ها دارن در کنار هم مقایسه میشن، معلم ریاضی و شیمی و فیزیک و ادبیات و غیره، همه در کنار هم دیگه دارن مقایسه میشن، چون همه خانواده دارن اینا رو در کنار هم میبینن. اینا خیلی تفاوت ایجاد کرده و اگر شما یه طرح درس منظمی نداشته باشین برای این حوزه قطعا دچار مشکل میشین. عرض کنم خدمتتون که حالا سوال اینه کدوم بهتره، آموزش حضوری یا آموزش آنلاین؟ این سوال خیلی پرسیده میشه. اصلا وقت این سوال نیست. باور کنید که اگر 2 پیش شما از من این سوال رو میپرسیدین، من خب با توجه به تجربیاتم و حالا مطالعات اندکی که در حد توان خودم تو این حوزه داشتم پاسخ شما رو میدادم. ولی الان اصلا زمان این نیست که ما به این فکر کنیم که آموزش حضوری بهتر است یا آموزش آنلاین. ما مجبوریم، ما به سوی یک آینده نامعلوم پرتاب شدیم. کرونا تک تک ما رو به این آینده نامعلوم پرتاب کرده و وقتی ما پرتاب شدیم تنها کاری که باید بکنیم اینه که فلکسیبیلیتی لازم داشته باشیم، نگرش و اتیتیودمون رو نسبت به این قضیه مثبت کنیم و ببینیم چه کارهایی میتونیم بکنیم که تسهیلگر باشیم. سوال میشه آیا این یک فرصت است یا یک تهدید است؟ ببینید دوستان، من واقعا نمیدونم شما چی فکر میکنید، نمیدونم چقدر وقت بریم، میتونیم یه مشارکت کوچیک دیگه داشته باشیم دوستان پشتیبان؟ این سوال رو فقط جواب بدن دوستان، ممنون میشم تا من سوال این دوتا بزرگواری که دستشون رو بالا کردم این سوال رو هم پاسخ بدم.
آیا این یه فرصت آموزش آنلاین یا یه تهدید از نظر شما تو حوزه آموزش؟ اینو به رأی‌گیری بذارید. من خانم یا آقای غلامیان دستشون بالا کردن، به ایشون هم پاسخ بدیم. جانم بفرمایید، خواهش میکنم. عزیزان پشتیبان امکانشو داریم که برمان میکنم حالا دیگه خودشون باید میکروفون روشن کنم. آقای یا خانم غلامیان محترم، بزرگوار، شما باید میکروفونتون رو از نوار بالا قسمتی که عکس میکروفون هست روش بزنید که سبز بشه و شروع به صحبت بفرمایید. توی این رأی‌گیری هم این نظرسنجی هم شرکت کنید دوستان. ما بدونیم از نظر شما این یک فرصت یا یک تهدیده. خب من بزرگواری که دستشو بلند کرده بود صداش رو نشنیدم. بسیار. خب ظاهراً سوال نیست، احتمالاً دستشو خورده. جانم. نفهم دکتر، از بار که بودیم زمان رو ما تا سرد خفت فرصت داشتیم. نهایتاً اگه این خواهده به دوستان سالشون بشید که شما اگه فرصت داشتید. نهایتاً 5 تا 10 دقیقه بیشتر نمی‌تونم. نه من تمام می‌کنم تو مهمه. بسیار خوب. خب خیلی عالی دوستان، همه مشارکت دارن می‌کنن. ممنونم از پاسخگوییتون. همینجا فکر می‌کنم کفایت می‌کنه رأی‌گیری این نظرسنجی رو به پایان برسیم. تقریباً بیش از 98% میگن فرصت. من واقعاً تبریک می‌گم. به خودمون تبریک می‌گم، به جامعه آموزش و پرورش، به همکاران عزیزم واقعاً تبریک می‌گم. این نگرش شما عزیزان رو به این مسئله، بله واقعاً این یک فرصت، این فرصتیه برای آموزش، برای ارتقاء آموزش و پرورش کل دنیا، اما به شرطی که دست به دست هم بدیم و به طور در واقع صحیح علمی و در واقع درستی این قضیه رو پیش ببریم. سوال میشه که دیجیتال لیترسی یا اون سواد فناوری چه چالش هایی برای ما ایجاد میکنه؟ چالش هاش متفاوته. راجبه چالش ها با هم صحبت کردیم. اما بزرگترین چالشش این هست که یک معلم، یک استاد وقتی میره سر کلاس از سواد فناوری کافی برای اون مسئله نداشته باشه. اینجا خیلی چالش بزرگ میشه. دوستان فناوری اینقدر پیشرفت کرده که اگر من و شما اطلاعات دقیقی نداشته باشیم، چه نرم افزارهایی تو حوزه کاری ما الان وجود داره، دانش آموز و دانشجوی من و شما به راحتی میتونه به قول خودشون ما رو دور بزنن، از تکالیفی که داریم میدیم به یه جور دیگه سوء استفاده کنن و انجام بدن. اما اگر من و شما به این مسئله واقف بشیم، اگر من و شما این مسئله رو خودمون بهش آگاه بشیم و اصلا خودمون معرفی کنیم سر کلاس ها و نحوه استفاده درستش رو به دانش آموز و دانشجویمون یاد بدیم، فکر نمی کنم این اتفاق بیفته. من خب این پخش نمیشه متاسفانه به دلیل اینکه پاور من عرض کنم خدمتتون که پی دی اف شده، من اونجا یه فیلم کوتاهی آماده کرده بودم، مشکل نیست من خدمتتون عرض کنم. ببینید جدیداً الان گوگل لنز، یعنی موتور جستجوی گوگل، یه نرم افزاری رو ارائه داده به نام گوگل لنز. من نمیدونم چند نفر از عزیزانی که توی این در واقع ببینم شرکت کردن با این نرم افزار آشنا هستن. من یه توضیح خیلی کوتاه بدم، اگه فرصت شد پایان مبحث من این فیلم رو هم باز میکنم شما بزرگواران ببینید. ببینید دوستان، گوگل لنز الان اومده یه امکان، قبلش به این صورت کار میکرد که شما مثلا گلدون میخرید براتون هدیه میآوردن یا جایی چیزی میدیدید میخواستید این گلدون رو بدونید اصلا اسمش چیه، یه عکس ازش میگرفتید و آپلود میکردید توی این نرم افزار، بهتون میگفت این مثلا اسم این گیاهتون این هست، اسم مثلا این عکسی که نشون میدیدید. اما الان اومده یه در واقع امکان جدیدی رو اضافه کرده که دانش آموز و دانشجو سوالی رو که من و شما براش طراحی کردیم، سوال مثلا فرض کنید ریاضی، عکس میگیره و توی عرض کنم خدمتتون که نرم افزار، توی اون نرم افزار دیگه لنز بارگذاری میکنه، نرم افزار حل میکنه
راه حل نهایی رو بهش میده و در نهایت هم کتاب ها و مقالات مرتبط به اون حوزه رو بهش معرفی میکنه. خب دوستان ببینید، اگر من و شما به این حوزه واقف نباشیم، سواد لازم رو نداشته باشیم، چه اتفاقی میفته؟ و اگر خودمون به این حوزه اطلاعات لازم داشته باشیم و واقف باشیم، میتونیم چه کمکی بکنیم به دانش آموز و دانشجویان و چجوری هدایتش کنیم که استفاده کنه؟ چقدر باهاش صحبت کنیم و بگیم که با چه هدفی شما من و شما براش یه تکلیفی رو اساین میکنید که تو منزل انجام بده؟ آیا سیاه مشق میخواییم برامون بنویسه؟ براش توضیح میدیم که این در واقع آینده این فرد چه کمک هایی میتونه بکنه؟ اگر شما نگاهتون به هوم ورد و تکلیفی که برای خونه منزل طراحی کردید اینجوری باشه و هدفمند طراحی کنید و دانش آموز دانشجوتون رو با این موضوع آشنا کنید، حتی میتونید این نرم افزار رو به نظر من معرفی کنید و بهش بگید اگر من جای شما باشم و بخوام به هر حال نورون های مغزیم رو رشد بدم، بلاک نباشه، در آینده بتونم پرابلم سالوینگ داشته باشم، حل مسئله کنم، امروز میشینم این مسئله ریاضی رو خودم حل میکنم، بعد همین عکس رو میگیرم، بارگذاری میکنم، جوابی که روی لنز به من میده نگاه میکنم و بعد از اون مشکلاتم رو حل میکنم، اگر نتونستم جلسه بعد میام و سوال میکنم. اگر روی کرده شما به تکنولوژی این باشه و با این حوزه و اینجوری با این نگاه صحبت کنید به دانش آموز و دانشجویان، مطمئنم که جریان متفاوت میشه. آگاهی و آموزش لازم از سوی من و شما باید صورت بگیره سر کلاس. اینها کجا باید یاد بگیرن که چجوری به بهینه از این نرم افزارا و تکنولوژی ها بتونن استفاده کنن. و واقعا من فکر کنم وظیفه خطیری به عهده یا جامعه آموزش پرورش امروز هست و همکاران عزیز این حوزه باید خیلی توی این قضیه زحمت بکشن تا این مسئله رو جا بندازن. با این مقدمه بریم سراغ شایستگی هایی که برای کلاس های درس مورد نیاز. ببین ما گفتیم سیلابس در واقع درس رو باید شما زحمت بکشید، هر مدرسی میدونی سیلابس درسش رو و لسن پلن درسش رو مشخص میکنه. اما تفاوتی که الان ایجاد شده تو کلاس آنلاین، این سیلابس علاوه بر این که افکتیو باید باشه، اثر بخش باشه، باید بسیار هم جذاب باشه. چرا؟ چون شما مثل من الان پشت یه مانیتوری نشستیم داریم فقط صحبت میکنیم که امکان در واقع اون تعامل حضوری وجود نداره. من نمیتونم چهره شما رو ببینم. به قول همکاران عزیز اون برق نگاه دانستن شما رو نمیتونم حس کنم. این خیلی برای معلم ها واقعا فکر میکنم تجربه سختیه. با یه مانیتور داریم صحبت میکنیم. ما نمیتونیم هم دیگر رو ببینیم، اونها میتونن ببینن همینجور که شما دارید الان من رو میبینید، اما من نمیتونم متوجه بشم که الان چه. شما وقتی در کلاستون درس میدین، روند که میره جلو، لبخند دانش آموزتون، نگاه دانش آموزتون، سکوت یا حرکات دیگهی که میبینید به شما نشون میده که آیا شما در آموزشتون موفق هستین یا خدای نکرده موفق نیست. بنابراین برای کلاس آنلاین من باید این قضیه رو یک جور دیگه، این گپ رو، این فاصله رو، این شکاف رو پر کنیم. چطور باید پر کنیم؟ ما باید بتونیم از روش های متفاوتی که حالا جلوتر صحبت می کنم استفاده کنیم، دقیق برنامه‌ریزی کنیم. لسن پلن ما باید دقیق باهاش مشخص باشه. اگر من 50 دقیقه سر این کلاس هستم، باید مشخص باشه 5 دقیقه چه فعالیتی انجام میدم، 6 دقیقه چه اسایمنتی میکنم، چه اینستراکشنی به دانش آموز و دانشجو میدم و بقیه مسائل. عزیزان اینجور طرح درس نشان خیلی زحمت داره. اولش عرض کردم واقعا زحمات معلم ها بسیار بیشتر شده، ولی نتیجهش هم مطمئن باشید شگفت. چرا؟ چون تو کلاس هر کدوم از من و شما قبل از این موضوع شاید تکنولوژی عدم در واقع یا دسترسی به تکنولوژی یه عیب محسوب میشه. شاید قبل از این خیلی دلمون میخواد بتونیم به اینترنت وصلیم، یه چیزایی رو به دانش آموز و دانش آموز نشون بدیم، ولی امکاناتش وجود نداشت. شاید پاورپوینتی که میخواستیم نشون بدیم هم حتی نمیتونستیم اینجا کنیم، ولی الان این امکان برای هممون به وجود اومده.
پس همونطور که همتون اکثر عزیزان شرکت کننده موافق بودن، از این فرصت استفاده کنید. این فرصت برای تک تکم به اندازه موهای سر من و شما و بیشتر فیلم های آموزشی در رشته های تخصصی متفاوت به رایگان در شبکه های اجتماعی در یوتیوب و برای شبکه های آموزشی وجود داره. دانشگاه های مختلف دنیا دارن سر این موضوع کار میکنن. الان من این کامپیتنسی هایی که داشتم کار میکردم و در میوردن شایستگی های معلمان ها جدیدترین مقالات علاوه بر جدیدترین مقالات و کتبی که تو این حوزه در واقع در دسترس عمومی قرار گرفته، نکته جالب برای من این بود که تقریبا میتونم بگم دانشگاه های بزرگ دنیا همشون داشتن تو این حوزه صحبت داشتن، حرف داشتن، مقاله داشتن، روش داشتن، راهکار داشتن. این خیلی در واقع فرصت مقتنم میبره. همه ما باید به اون مهارت های فنی و فناوری اشراف داشته باشیم به سر کلاس. اگر قبل از اون میرفتیم سر کلاس کامپیوتر روشن میکردیم، پاورپوینت کار نمیکرد، نمیدونم ویدیو پروژکتور کار نمیکرد، در کلاس رو باز میکردیم، میگفتیم خانم فلانی، آقای فلانی، مسئول مثلا کامپیوتر رو صدا کنید، این کار نمیکنه. اما الان این داستان نیست. الان من شما تو خونه نشستیم و موظفیم که اینها رو یاد بگیریم. الان فرصته که اینها رو یاد بگیریم و این کار رو انجام بدیم. تایم منیجمنت، مدیریت زمان توی کلاس‌های آنلاین بسیار اهمیتش بیشتره. چرا عزیزان؟ به دلیل اینکه شما باید فعالیت‌های متفاوت رو در راستای یک سابجکت و یک موضوع و یک هدف مشخصی که در اون درس برنامه‌ریزی کردیم ببرین جلو. اینقدر باید این فعالیت‌ها متنوع باشه که لرنرهای مختلف، یادگیرنده های مختلف که سبک‌های یادگیری متفاوتی دارن و جلوتر راجعش صحبت می‌کنیم انگیج بشن و مشارکت کنن تو کلاس شما. عرض کنم خدمتتون که کلاس ها باید استودنت سنتر باشه. یعنی چی؟ یعنی باید دانش آموز محور باشه. اینطوری نیست که این الان وبیناره. من توی این وبینار مجبورم حاصل مثلا 10-20 ساعت مطالعاتم رو بیارم تو 40 دقیقه خدمت شما ارائه بدم و از تجربیات شما هم استفاده کنم. اما تو کلاس در واقع درسی این اتفاق نمیفته. شما یه مبحث کوچیکی رو میخواد توی زمان خاصی به دانش آموزانتون آموزش بدید. بنابراین باید از کمک دانش آموزان استفاده کنید و فقط متکلم نباشید. و حتما باید تصمیم بگیرید قبل از اینکه اصلا کلاس وارد شید. زمانی که طرح درستون رو می‌نویسید حتما باید یادداشت بفرمایید که کدوم قسمت‌ها شما می‌خواید کانتریبیوشن و مشارکت دانش آموز و دانشجوهاتون رو داشته باشید. کجا می‌خواید مسئله رو به اونها واگذار بشید. مطمئن باشید که دانش آموزانتون و دانشجوانتون فعالیتشون، مشارکتشون فعاله توی کلاس شما. من الان نمی‌دونم واقعا چند درصد از عزیزانی که الان حضور دارن توی این وبینار در واقع دارن فعالانه گوش میدن و چند درصد دارن کارهای دیگه ای انجام میدن. مطمئن باشید تو کلاس درس من و شما این اتفاق بیشتر میافته. یعنی شما نمیدونید دانش آموزتون در حال خوردن صبحانه، در حال چت کردن با دوستشه، ایمیلاشو داره جواب میده یا واقعا داره به کلاس شما گوش میده. بنابراین موظفیم که دائما ازشون بخوایم و اینها رو مشارکتشون رو توی کلاس داشته باشیم. حتما مباحثی رو حول اون محور توی کلاس برنامه ریزی کنید. گروپ ورک و تیم ورک انجام بدید. الان این امکان که حالا من حداقل چند تا در واقع نرم افزاری که در موردش اطلاعات دارن، این ادوبی کانکت هست یا برو باتن هست یا چند نرم افزار دیگه، میدونم امکانات خوبی دارن. شما میتونید، من میتونم همین الان تمام شما بزرگوارانی که الان مشارکت دارین اینجا رو گروه بندی کنن و اتاق ها و روم های مجزایی تشکیل بدن که صدای همدیگه شنیده نشه و شما اونجا فعالیتی رو که من میگم انجام بدین و من به اون روم ها سر بزنم و بازدید کنم. از این امکانات استفاده کنید. واقعا ببینید که اون نرم افزاری که دارید باهاش کار میکنید چه امکاناتی داره، تخته داره نداره. همین اینها الان امکانات دارن، تخته دارن، شما میتونید توش تایپ کنید، میتونید کاری رو انجام بدید، بکشید. اما بر این به هر حال یه فضایی رو شما توی منظرتون الان دارید تدارک می‌بینید، آماده می‌کنید که من در واقع پیشنهاد می‌کنم یه فضای فیکسی باشه تا اونجایی که ممکنه بیشتر شبیه یه کلاس باشه
که ایجاد مزاحمت نباشه، سر و صداهای دیگه نباشه، تا اونجایی که ممکنه وسایل و امکاناتی که مورد لزومتونه برای اونجا تهیه کنه. حتی شده یه وایت بورد کوچیک تهیه بفرمایید، نه چند تا برگه کاغذ کنار دستتون باشه، چیزی رو میخواید آموزش بدید و نمیتونید از این نرم افزار استفاده کنید، روی اون سریع بکشید و به دانش آموز و دانشجوتون نشون بدید. بذارید در واقع اینها مانع نشه که ما آموزش لازممون صورت نگیره. از کنم خدمتتون که هر دانش آموزی و هر دانشجویی ممکنه نیازها و نگرانی‌های خاصی براش ایجاد بشه، ممکنه نتونه ارتباط بگیره با معلمی که اومده پشت مانیتور داره باهاش حرف میزنه، ممکنه به دلایل متفاوت تکنولوژی روز رو نداشته باشه، سرعت اینترنتش مشکل داشته باشه، فن در واقع اون مسائلی که باید وجود داشته باشه، امکانات و فسیلیتی که باید وجود داشته باشه یا اون پولزا و ابزاری که باید وجود داشته باشه در دسترسش نباشه. نمیتونیم بگیم اینا به من ربطی نداره، واقعا نمیتونیم اینجوری از کنارش بگذاریم. باید تلاشمون رو بکنیم، باید حداقل فسیلیتیتر باشیم، تسهیلگر باشیم تو این امر، مسئولین مدرسه رو در جریان امر قرار بدیم، تا اونجایی که میتونیم مسئله رو خودمون حل کنیم، نه به عزیزان دیگه ای بسپریم. نمیتونیم بگیم خب به من ربطی نداره با هم این حوزه و نمیتونم کاری بکنم. من کمی گذشته که داشتیم اولین بار بود تجربه آزمون آنلاین رو ما داشتیم انجام میدیدیم، عرض کنم خدمتتون، عرض کردم با وجودی که من تجربه آموزش آنلاین تقریبا 5 سال دارم توی دانشگاه، اما آزمون رو هیچ وقت آنلاین نمی گرفتیم. ترم گذشته مجبور شدیم اولین بار آزمون رو بگیریم. من تقاضا کرده بودم برای اینکه اون هویت دانشجویان که در واقع پشت دستگاه نشستن تایید بشه، تایید هویتشون بشه، دوربیناشون حالا با یه نرم افزار دیگه و یه شرایطی که فراهم کرده بودیم وصلشن هنگام آزمون، من ببینم کی پشت دستگاه نشسته. دو فرزانشان عزیز من به من پیام دادن، ایمیل دادن که به صبح ما نمیتونیم این کار رو بکنیم به دلیل این که لپتاپ ما و دوربینمون بسیار نسل قدیمه و ببخشید موبایلمون با لپتاپمون نسل قدیمه و دوربین نداره. خب من اونجا واقعا یکی خوردم، چون فکر نمیکردم یه همچین موردی رو بهش بر بخورم و احراز هویت این عزیزان خب مسئلهش چی میشه. ببینید یه ما با یه مسائلی مواجه میشیم که نمیتونیم از کنارش به این راحتی بگذاریم، باید اینها فکر کنیم و برای اینها فکر کنیم و برای اینها راه حل در واقع درست کنیم. و مهمترین وظیفه‌ای که الان برای من و شما وجود داره ایجاد و کریت کردن یه لرنینگ کامیونیتی، یه جامعه یادگیرنده است. ببینید دانش آموزامون دیگه تو کلاس کنار هم نشسته، یه شرایطی پیش اومده که اینها از هم جدا افتاده، مشکلات عدیده‌ای تو این قضیه پیش اومده. همه این من و شما با هم تا حدی با این مسئله دست و پنجه نرم میکنیم و میبینیم خودمون، ولی مال برخی از خانواده ها خیلی شدید تره، مال برخی از دانش آموزا خیلی مشکلشون بیشتره. به اینها توجه کنیم، خواهشم اینه، و از کنارش اینقدر راحت نگذاریم. یه جامعه یادگیرنده ایجاد کنیم، چه توی کلاس و چه خارج از کلاس، اینها رو موظف کنیم، حالا با هر نرم افزار و یا شبکه اجتماعی که میتونن تکالیف رو جوری طراحی کنیم که اینها با هم انجام بدن و به هم کمک کنن که یاد بگیرن. دانش آموزا به هم خیلی میتونن کمک کنن و یاد بگیرن، ازشون بخوام از که به دوستاشون کمک کنن، شیر کنن آنچه رو که یاد گرفتن، روشهایی رو که باهاش میتونن مسائلشون رو حل کنن با هم به اشتراک بگذارن، تشویقشون کنیم این مسئله رو. اگه یه مسئله این پیش میاد حتما خودمون راه‌طلب نشیم برای حلش، از بقیه کلاس کمک بگیریم، بگیم خب بچه‌ها این مسئله رو کی میتونه حل کنه، چجوری باید حل کنیم. اون بحث ایکوالیتی رو خیلی در واقع بهش توجه کنیم. برخی از دانش آموزا خب امکاناتش رو دارن، سرعت اینترنتش رو دارن، امکانش رو دارن، وبکم موجوده و سر کلاس ها احتمالاً وبکمشون رو روشن میکنن، تصویرشون رو شما میبینید. ناخودآگاه توجه من و شما به فردی میره که تصویرش بالای صفحه دیده میشه و یا دائما تو سوالهایی که میشه دستش رو بالا میبره و مشارکت میکنه. و
خواهشم اینه که به این قضیه توجه کنیم. از روی لیست کلاب حتما مشارکت تک تک بچه ها رو بخواییم. دانش آموز ما پشت در واقع این دیوایس که نشسته حس کنه که من دارم میبینمش. حس کنه من میخوام که مشارکت داشته باشه. این خیلی در واقع مطلب مهمیه که تو فرایند یادگیری اثر بسیار میتونه مثبت و برعکسش منفی بذاره اگر توجه بهش نشه. حتما زمانی که طرح درسمون رو می‌نویسیم باید توجه کنیم که ما چجوری می‌خوایم در واقع فرایند یادگیری اینها رو ارزشیابی کنیم. چجوری می‌خوایم یاد بدونیم که این مطلبی که ما آموزش دادیم رو یاد گرفتن یا نه. نشه که ما یاد بدیم، آموزشمون رو بدیم، متکلم وحده بشیم، تا آخر ترم بریم، وسط ترم بریم و یهو چشما کنیم ببینیم دانش آموزمون چیزی یاد نگرفته. ببینیم خب کلاسای آنلاین همینه دیگه. این آموزش حضوری با یه چیز دیگه بود. نه این نیست واقعا توی دنیا. نگاه کنید به پژوهش‌ها مراجعه کنید، به کتاب‌ها و مقالاتی که توی این حوزه هست الان نگاه کنید. یه تورق بفرمایید. اصلاً این نیست. آموزش آنلاین میتونه همونقدر مفید و اثر بخش و حتی بیشتر باشه که یک کلاس حضوری میتونه، به شرطی که برنامه ریزی دقیقی روش انجام شده باشه. ارزم به خدمتون این هست که من میدونم که شما برای آموزشی که دارید میدید حداقلش اینه که یه پاورپوینت کردید، یه پاورپوینت تهیه کردید که این پاورپوینت زمان زیادی براش گذاشتین. شاید من برای این پاورپوینت نمیدونم چندین ساعت زمان گذاشتم. یکی از خصایص متاسفانه ما ایرانی‌ها این هست که دوست نداریم این کاری رو که کردیم خیلی راحت با دیگران به اشتراک بگذاریم. دوستان دوره این در واقع اشتراک نذاشتن ها توی دنیا به پایان رسیده. دنیا دنیای به اشتراک گذاشتنه. نسل جدید اصلا یکی از خصیصه هاش اینه که همه چی رو به اشتراک بذاره با بقیه. میبینید حتی دلش میخواد که فعالیت های معمول روزش رو هم تو شبکه اجتماعی به اشتراک بذاره همه ببینن. ببینید من یه قهوه خوردم، به چقدر خوب بود. شاید به نظر من شما خنده‌دار میاد ولی این از ویژگی های این نسله. بنابراین نمیتونید بهشون بگید نه من این برنامه رو در اختیار شما نمیذارم. نه خب بچه من که پاور رو در اختیارتون نمیذارم. حتما الان شما های دست که نشستید تونتون لطف برداری کنید. نه چیزی نیست. چرا باید این کار رو انجام بدید؟ من واقعا خواهش میکنم یکم اتیتیودمون رو، نگرشمون رو به این مسئله عوض کنیم. خیلی راحت هر آنچه که تهیه کردیم ما تهیه کردیم در اختیار دیگران بذاریم. دیگران هم همین کار کردن. یه نگاهی به دنیا بکنیم، یه نگاهی به بقیه در واقع کشورها بکنیم، ببینیم چجوری به رایگان هر آنچه که تولید کردن در اختیار من و شما قرار دادن. چرا ما نباید بکنیم؟ ما از دانش آموز خودمون، دانشجو خودمون این قضیه رو در واقع محروم میکنیم، نمیذاریم این استفاده رو بکنه. همین پژوهش‌های دنیا دارن رو این تاکید میکنن. منابعتون رو باید آنلاین در اختیارشون بذاریم. منابعتون رو باید بهشون بدید. سر کلاس حتما فیدبک های مناسب بهشون بدید. هر قسمتی رو باهاشون به اشتراک میگذارید، هر قسمتی رو که اینستراکشن میگید، فعالیتی انجام میده، بلافاصله یه سری فیدبک بهشون بدید. اون محدودیت هایی که توی این نرم افزارها وجود داره و تو فضای مجازی توی فضای کلاس آنلاین وجود داره هم باهاشون به اشتراک بگذارید. بگید این محدودیت ها وجود داره. شفاف باشین، هیچ اشکالی نداره. اگه دانش آموزی هست که عرض کردم چالش هایی و مسائل تو مسائل تکنولوژی داره، حتما اونا رو خودمون تشخیص بدیم یا اگر میتونیم کمکش کنیم، اگر نه به عزیزان دیگه بسپاریم که کمکش کنه. از کنارشون رد نشیم، ایگنور نکنیم این مسائل رو. اون مشکل مشکل منم هست اگه دانش آموز من نمیتونه این کار کلاس من رو ببینه. متوجه باشیم دانش آموزمون الان توقعش از این کلاس چیه. یه کلاس سنتی نیست. دانش آموز نسلش عوض شده. دانش آموز با یه دوگمه، با یه سرچ کوچیک میتونه به منابع مختلف وصل شه. اینکه شما چقدر میتونید باهاش ارتباط بگیرید، اینکه شما چقدر میتونید اثر بخش باشید توی زندگیش و توی اون درس، این مهمه توی دنیای امروز. فعالیت هایی که بنابراین این در نظر میگیرید حتما هدفمند باشه، پر کردن صفحه نباشه. خواهشم اینه دانش آموز من و شما راحت باید به من و شما دیگه دسترسی داشته باشه. اون زمان گذشت که بگیم که در کلاس که تموم شد من یک دقیقه هم ببخشید من اینجور صحبت میکنم در میان شما عزیزان نیست، من جسارت میکنم واقعا، عذرخواهی میکنم، در برخی از به تعداد اندک دیده شده ساعت استراحت هم پاسخ نمیدم، زنگ تفریح دارم میرم دفتر.
بعد مدرسه هم که اصلا امکان نداره به من شما دسترسی داشته باشن. الان این دنیا نیست. باید برای کلاستون همون اولین جلسه اعلام کنید که از چه راهی میتونن با شما ارتباط بگیرن. من نمیگم شما تلفنتون رو در اختیار همه قرار بدید، ولی آدرس ایمیلتون رو که میتونید در اختیارشون قرار بدید. این حق دانش آموزه که با شما ارتباط بگیره. این حق میدونم الان من و شما واقعا ساعت روز و شب نداریم. گاهی اوقات باور کنید والدین حتی تو مرکزی که من حالا یه مشارکت کوچیکی هم دارم توی حوزه دیگه، والدین تا 11 و 12 هم دارن تماس میگیرن و مسائلشون رو مطرح میکنن. ببینید یه مسئله‌ای به وجود اومده که باید دست به دست هم بدیم حل کنیم این مسئله رو. باید فلکسیبیلیتی لازم داشته باشیم. از این چارچوبامون یه ذره خارج شیم، خواهش میکنم. اینقدر محدود برخورد نکنیم. اینقدر برای خودمون محدودیت نذاریم، برای اونا هم همچنین. یه مکانیزمی رو حتما فراهم کنیم که دانش آموزمون دسترسی آسون به ما داشته باشه. دانش آموزمون خودش ببینه که پروگرسش، پیشرفتش چقدر بوده. اگه ممکنه یه در واقع از نرم افزارا کمک بگیریم، یه صفحه‌ای رو درست کنیم که پیشرفت دانش آموزا توش درج شه، دانش آموز خودش بتونه نگاه کنه و اینها رو ببینه. مسائل اخلاقی رو هم باید بهش توجه کنیم و آموزش بدیم دوستان. ببینید این که در واقع دانش آموز بدون اصالت و اعتبار کارش، تکلیفی که داره بهش محول شده برای شما اولویته. اگه رفته کپی کرده، اگه رفته، ببینید زمان قدیم، زمانی که من و شما شاید دانش آموز بودیم، نهایت اگر معلممون از ما تکلیفی میخواست و ما میخواستیم از زیرش در بریم، به نهایت کسی که دسترسی داشتیم پدر، مادر، خواهر، برادر، حالا اگه خیلی خوششانس بودیم یه خاله عمودایی عمویی توی حوزه بود که میتونست کمکمون بکنه. الان اینجوری نیست. دنیا متفاوت شده. داداش آموزا به همه دسترسی دارن. همین دنیا دانشجو به همه دسترسی دارن. یه ایمیل میدن راحت کمک میگیرن. خیلی هم خوبه. این آموزش بدید، اصلا بگید این کار رو انجام بدید، اما فرایند اولیه‌اش رو خودتون برید، کار رو خودتون انجام بدید، بذارید رشد کنید، بذارید اون رشد مغزیتون اتفاق بیفته، بذارید برای آینده‌ای که بسیار متفاوته با الان آماده بشید. آینده متعلق به افراد متخصصه. افرادی که کارهای ساده دارن حذف میشن. فناوری داره این افراد رو حذف میکنه. اینها رو سر کلاس ها آموزش بگیم در آینده شما نمیتونی یه آدم ساده باشی، شما نمیتونی یه کار ساده داشته باشی، باید تخصص لازم رو داشته باشی. دنیا داره میره به سمت آموزش مادام العمر، ما هم باید اینها رو بتونیم آموزش بدیم. خب پس بنابراین نقش معلم چیه؟ با توجه به اون شایستگی هایی که برای معلم ها گفتیم، نقش های ما معلم ها بیشتر شده، وظیفمون بیشتر شده، ما دیزاینر و طراح کلاسمون هستیم، ما ریسرچر هستیم، یه پژوهشگر باید باشیم، باید با روش های جدید دنیا، اطلاعات جدید روز آپدیت باشیم و بهشون آگاهی داشته باشیم، باید کانتنت اکسپرت باشیم. در اون حوزه‌ای که داریم درس میدیم به اون محتوا واقعا اطلاعات کامل داشته باشیم، آگاهی کامل داشته باشیم. نمیشه اطلاعات و پاور 5 سال پیش و 10 سال پیشمون رو بیاریم سر کلاس آموزش بدیم. یه فسیلیتیتریم، تسهیلگر باید بشیم، اینا رو صحبت کردیم. در کنارش یه کولرنریم، یعنی چی؟ من هم در کنار دانش آموز دارم یاد میگیرم، کمکش میکنم یاد بگیره به عنوان یه دوست، نه به عنوان یه فردی که از بالا داره بهش کمک میکنه، به عنوان یه فردی که منتوره، یه مربیه. مربی یا منتور یعنی چه کسی؟ یعنی کسی که تو اون حوزه تجربه داره، الان میاد تجربهش رو میشینه دوستانه با این فرد، در اختیار این فرد قرار میده و کمکش میکنه رشد کنه. یه تکنولوژیستی الان در حوزه فناوری باید اطلاعات لازم داشته باشیم. نمیتونیم بگیم این حوزه تخصصی من نیست. شما باید اطلاعات پایه‌ای رو که بلد باشیم الان تو این حوزه. یه اینستراکتور باید باشیم، یعنی یه معلم باید باشیم با نقش‌های معلمی که هممون بلدیم. یه ساپورتر باید باشیم، واقعا باید حامی کلاسمون، حامی دانش آموزمون، حامی خانواده‌اش باشیم. تو این شرایطی که همه به انواع مشکلات رو دارن، به این مسئله باید توجه کنیم. اسسور باشیم، ارزیاب کلاسمون باشیم، ادوایزر و در واقع راهنمای دانش آموز باشیم و مدیر کلاسمون باشیم.
بنابراین حوزه ساپورت ما، حوزه حمایتی ما فقط آکادمیک و علمی نیست و به حوزه ناآکادمیک و غیر علمی هم ارتباط داره. به اینها توجه کنیم، به استایل ها و سبک های یادگیری توجه کنیم. وقتی یه طرح درسی رو داریم می‌نویسیم، می‌دونید که لرنر ها توی دنیا طبق آخرین پژوهش ها 7 استایل دارن، 7 سبک یادگیری دارن. بعضیا ویژوالن، اگه یه چیز رو ببینن یاد میگیرن، برای اینها باید فیلم تهیه بشه. بعضیا اورالن، باید بشنون. پس صحبت من، سخنرانی شما سر کلاس، درس دادن شما براش کمک میکنه. بعضیا وربالن، باید ازشون بخواین بعدش صحبت کنه، بعدش بگه. بعضیا فیزیکالن، بعد حتما یه کاری رو در اون حوزه انجام بدن. برای اینا باید کرافت انجام بشه، یه کار دستی انجام بدن، یه چیزی رو در اون حوزه انجام بدن تا توی در واقع لایه‌های پایین مغزشون بره و لایه‌های دیگه شناختی رو هم درگیر کنه. بعضیا لاجیکالن، باید تفکر کنن، تفکر انتقادی انجام بدن تا یاد بگیرن. بعضی ها سوشالن، حتما باید گروه ورکشون کنی، پیر ورکشون کنی، با دوستش راجع به این موضوع صحبت کنه تا یاد بگیره. و بعضی ها سبک یادگیریشون منفرد یا سولیتریه، اونها باید خودشون بشینن یاد بگیرن. تو طرح درسمون تمام این 7 سبک یادگیری رو باید در واقع به اشتراک در نظر بگیریم و توجه کنیم بهشون. پژوهش‌ها نشون میده 3 تا مؤلفه اصلی وجود داره که شما روی کرده تدریستون فعالانه باشه، و یه روی کرده جدید هم اخیراً 2011 بهش اضافه شده و 4 تا شده. کامپوننت اول، مؤلفه اول رفتاریه. یعنی چی؟ یعنی اون اینستراکشنی که شما میدید سر کلاس، اون موضوعی که اون کاری که ازشون میخواییم فعالیت و مشارکت داشته باشن همشون. اگر مشارکت همشون بتونید توی موضوع جلب کنید، این کامپوننت رو شما رعایت کنید. بعدیش کاگنیتیو، یعنی شناختی. یعنی چی؟ یعنی بچه‌ها رو به فکر وادارید، بچه‌ها رو به تصمیم گیری وادارید، بچه‌ها بتونن فکر کنن، سینتزایز کنن، سنتز کنن مطالب رو به هم و موضوع رو متوجه بشن. اگر بچه‌ها رو، دانش آموز و دانشجوتون رو به این مسئله تونستین در واقع هدایت کنید، یه در واقع اپروچ یادگیری فعال رو داشتید. به لحاظ اجتماعی کامپوننت یا مؤلفه اجتماعی، یعنی دانش آموزا با هم در واقع مشارکت کنن توی یادگیری. و نهایتاً چهارمین و آخرین مؤلفه‌ای که جدید اضافه شده، مؤلفه اثرگذاریه. یعنی نقش شما در ایجاد یک محیط یادگیری، این خیلی مهمه. اگر شما این کارو نتونید بکنید، اگر تو کلاستون یه محیط یادگیری ایجاد نکنید، و اگر اون در واقع اضطراب‌های دانشجوها رو و دانش آموزا رو شناسایی نکنید و برای حلش کاری نکنید، شما کلاس موفقی نخواهید داشت. عزیزان، دنیا به سمت دنیای جدیدی داره میره، پس مهارت‌های جدیدی مورد نیاز. چه مقدار ما داریم دانشجوامون رو با این مهارت‌های جدید و دنیای جدید آماده میکنیم؟ از خودمون این سوال رو بکنیم. واقعا به این مسئله فکر کنیم، تو هر درسی که داریم میدیم، توی هر طرح درسی که داریم. و فاکتورهایی که لازمه برای اینکه کلاس آنلاین بسیار کلاس موفقی باشه، این 6 تا فاکتوره. از فناوری به خوبی استفاده کنیم، سرعت اینترنتمون، تصویرمون و همه چی، کامیونیکیشن رو، ارتباط و تعامل رو خیلی خوب ایجاد کنیم با دانش آموزمون، زمان رو بتونیم خیلی خوب مدیریت کنیم، آموزش آنلاین رو با کیفیت عالی بدیم، محتوای بسیار با کیفیت و جذابی بدیم، و نگرش خودمون با آموزش آنلاین بسیار مثبت باشه و از این حوزه کمک بگیریم. و وقتی میخوان که یه دوره‌ای رو فرض کنم خدمت، استانداردهایی که وجود داره برای اینکه اون سرفصل‌هایی که برای دوره تهیه می‌کنیم اون سرفصل‌های مناسب و استاندارد باشه، این هست که مقدمه خوبی داشته باشیم برای شروع کلاسمون، محتوای خوبی داشته باشیم، هدفمند باشه، یعنی یه وارم‌آپ خوب کلاسمون داشته باشه، ما اینا رو آشنا کنیم با اون موضوع، هدف داشته باشه که کلاسمون چجوری می‌خواد پیش بره، اسسمنت و ارزیابیمون مشخص باشه، نحوه نمره دادنمون مشخص باشه سر کلاس، ابزاری که میخوایم استفاده کنیم مشخص باشه سر کلاس،
اون فعالیت هایی که دانش آموزا باید انجام بدن مشخص باشه سر کلاس، فیدبک مناسب و خوب بهشون بدیم، از تکنولوژی در واقع استفاده کنیم و حمایتشون کنیم، در دسترسشون باشیم، اکسسیبیلیتی رو داشته باشیم و نهایتا اینکه تکلیفی که براشون اساین میکنیم حتما قابل انجام و با توضیحات کامل باشه. نهایتا اینکه جمله آخر این که تدریس دوستان همونجور که همه تون میدونید معلمی یه علم نیست، یه هنره، مثل همین تابلو نقاشی که دارید ملاحظه میکنید. من مطمئنم که تک تک شما بزرگواران با این هنر منحصر به فردی که داریم، با خلاقیتی که داریم، در واقع یه آموزش بسیار مفیدی رو ارائه خواهید داد. یک ما به نقطه در واقع عطف رسیدیم، نقطه عطف تاریخ آموزش چند دهه و شاید چند صد سال اخیر رسیدیم. نقش آفرینان و اکترهای این نقطه عطف من و شما هستیم و این مسئله فقط با عشق به معلم و هنر و خلاقیتتون که انجام بدید. امیدوارم که بتونیم جامعه آینده رو، این نسل رو آماده کنیم برای دنیای آینده و از این در واقع موضوع سرافراز بیرون بیاییم و مطمئنن این اتفاق خواهد بود. خیلی متشکرم از توجهتون و متاسفم که بسیار صحبت کردم. الان پاسخ دوستان رو هم خواهم داد و خواهش میکنم مشارکت کنید و سوالاتتون رو بفرمایید. نکته آخر این که این ایمیل آدرس من هست و لطف کنید اگر سوالی دارید با من به اشتراک بگذارید، خوشحال میشم و از تجربیات شما هم استفاده کنم. لطف کنن همکاران پشتیبان دسترسی یکی یکی به عزیزان بدن. فکر کنم بزرگوار قانون خانم عمادی همین سوال دارن. ممنون میشم. سلام عزیز، بفرمایید. نباشید، از جلسه خوبتون خیلی ممنونم. یه سوال داشتم که کتاب‌های درسی ما متأسفانه هنوز کتاب‌های با یک ساختار قدیمی، نمره محور، خیلی در واقع بر محفوظات خیلی تاکید می‌کنه، تمامی آزمون‌ها، امتحانات، حالا چه امتحانات سال‌های تحصیلی و چه در نهایت کنکور که بچه‌ها خیلی نگرانش هستن، طبق یک ساختار قدیمی هنوز وجود داره. چجوری با این خروجی ثابت من معلم میتونم یک طرح درس متفاوت و یک رفتار متفاوت از قبل داشته باشم؟ چون خروجی که از من انتظار میره باز درصد کنکوره و نمره است. این چالش برای خود من هنوز سواله که من خروجی یک سیستم رو ثابت نگه داشتم، میخوام فرایندهای اون رو تغییر بدم، ورودیش رو تغییر بدم. ممنون میشم در این مورد راهنماییم کنید. بله، چشم. خواهش میکنم. من هم تجربیاتم رو با شما بزرگواران به اشتراک میگذارم و تجربه این هست که عزیزان، اولا که الان توی این نسل جدید متفاوت شده نگاه به دانشگاه و کنکور، همونجور که مستحضر هستیم و یکم متفاوت شده و خوشبختانه از اون در واقع حجمی که به سمت در واقع حتما باید دانشگاه رفت کم شده. اما سوال شما رو من میتونم اینجوری پاسخ بدم که اگر من بتونم تو درسی که حالا هر درسی که دارم میدم یه ارتباطی با دنیای واقعی دانش آموزم ایجاد کنم، اگه دارم علوم درس میدم با دنیای واقعی، اگه دارم جغرافی درس میدم با دنیای واقعی، اگه دارم روانشناسی، هر درسی که دارم میدم با دنیای واقعی و با مسائل، یعنی پرابلماتیک در واقع مسئله رو برم جلو، بچه‌ها براشون خیلی جذاب میشه و از اون حوزه‌ای که دارید شما تدریس میکنید قطعا استقبال میکنن. عرضم این هست که ببینید شما اگر بتونید این پیوند رو بدید، یعنی مسئولیت من و شما، مسئولیت اجتماعی من و شما الان ایجاب میکنه که بچه‌ها رو ببریم به سمت این. من روز داشتم با یه بزرگواری صحبت میکردم، گفتم ما در حوزه حتی مسائل خیلی خیلی ساده هیچ آموزشی به دانش آموزانمون ندادیم. عزیزان ما 5 میلیون تقریبا، الان نزدیک 4 میلیون دانشجو و 15 میلیون تقریبا دانش آموز داریم، یعنی تقریبا 1/4 جمعیت ایران در حال آموزشن. بعد ما چرا این همه مسئله و مشکل داریم؟
کجای کار ایراد داره. واقعا آیا یک بار نهیب به خودم میزنم که من چی یاد دادم به لحاظ مسائل واقعی زندگی به این دانش آموز و دانشجوم که این همه مشکل نداشته باشه؟ چرا افراد توی زندگی هاشون فقط صورت مسئله ها رو پاک میکنن و حل مسئله بلد نیستن؟ آیا این در واقع دلیلش این نیست که ما آموزشمون فقط رفته توی یه سری دروس، یه ریاضی و یه علوم و یه دروسی که واقعا و نتونستیم ارتباط بدیم با دنیای واقعی؟ نتونستیم حتی وقتی میخواییم بگیم آب در 100 درجه میجوشد یا بخار آب این هست، یک بار بهش در این رو توضیح بدیم که دستتو اگه جلوی کتری ببری میزان سوزشی که سوختگی که تو دست شما ایجاد میشه خیلی بیشتر خواهد بود، خیلی دردناکتر خواهد بود به دلیل حالا درجه حرارت. من مثال که الان به ذهنم اومد و مسائل دیگه، من فکر میکنم راه حلش فقط پیوند دادن با زندگی واقعی و مسائل رو از زندگی واقعی کشوندن و سر کلاس ها بردن و حل مسئله کردن. نمیدونم پاسختون رو تونستم بدم، باز اگه دوستان دیگه هم مشارکت کنن ممنون میشم. سلام علیکم خانم دکتر. سلام وقت شما بخیر. بفرمایید. یه سوالی دارم. من یه معلم الان دارم همه سرمایه‌گذاری رو انجام میدم برای آموزش آنلاین و محتوا آماده میکنم، همه کار رو انجام میدم. به نظرتون اگر حالا ان شاءالله مثلا یک هفته دیگه، یک ماه دیگه کرونا تموم بشه، فضا وضعیت سفید بشه، همه دانش آموزا بیان توی مدرسه، آیا این دانش آموز همون دانش آموز قبلیه؟ آیا زحمات من به باد میره؟ یا نه این دانش آموز هم دیگه تغییر کرده؟ نظر شما درباره آینده این موضوع چیه؟ خیلی ممنون. من واقعیت رو خدمتتون بگم، من واقعا فکر میکنم که نسلی که بعد از کرونا سر کلاس های من و شما خواهد آمد با نسلی که قبل از کرونا سر کلاس من و شما بود کاملا متفاوت خواهد شد. توقعاتش متفاوت خواهد بود، درکش از دنیا متفاوت خواهد بود و ما دانش آموزان نسل جدید رو دیگه آموزش خواهیم داد. اگر خودمون رو برای این موضوع آماده نکنیم، خودمون رو اینقدر آپدیت نکنیم، از دور خارج میشیم، حذف میشیم، دیگه دانش آموز سر کلاس من شما نمیاد. من واقعا یکی از نگرانیام اینه که بعد از جریان کرونا ما با چجوری باید کلاس ها رو جذاب کنیم که اینا رو سر کلاس بتونیم بکشونیم. واقعا دارم عرض میکنم و این مسئله یکی الان 3-4 ماه ذهن من رو مشغول کرده به خودش. ما باید چقدر کلاس هم رو تغییر بدیم تا اینها حاضر بشن از این پشت کامپیوتر و لپتاپ و خونهشون در واقع تکون بخورن و بیان اونجا و چجوری دیگه بتونیم اینها رو مشارکتشون رو داشته باشیم. مطمئن باشید که دنیای بعد از کرونا، آموزش بعد از کرونا دنیای متفاوت تری خواهد بود و مطمئن باشین که ما کارمون سخت‌تر خواهد. دانش آموز دیگه اون دانش آموز سابق نیست و خیلی چیزها رو تجربه کرده و خوشایندش شده. الان باید دیگه نهایت تلاشمون رو بعد از اون بکنیم و جذابیت کلاس خامون رو بالا ببریم، مشارکت کلاس خامون رو بالا ببریم و از روش های جدید استفاده کنیم. مطمئن باشید که متفاوت خواهد. خب دوست عزیز دیگه اگر سوالی دارم. بفرمایید. خانم آقای ابراهیمی میکروفون رو فعال کنید. سلام خانم دکتر، وقت شما بخیر. سلام عزیز، زنده باشید. استفاده کردیم از فرمایشتون. من فقط می‌خواستم خواهش می‌کنم به واژه‌هایی که شما فرمودید اگر اجازه بدید اضافه کنم. تمام لطفاً گفتم شما بشنوا که در آخر فرمایشتون رسیدن و اون مسئله مربوط به جذاب همونطور که میدونید مربوط به صداتون قطع شد، من متوجه نشدم فرمایش آخرتون، متوجه نشدم به جذابیت. جذابیت، جذابیت ارائه، من فکر کنم جذابیت، من فکر کنم اینو بله عرض کردم اینجا فکر کنم خدمتون. بله بفرمایید، من میارم اسلایدمو. ببینید ما توی کلاس تکنیکی به دانشجوهای ما یا دانشجوهای بله. ما حتی از لباس من هم ممکنه استفاده بکنن از من حالا میخوام مجموعه این حرفایی که بزنم رو در قالب یک واژه‌ای به اسم شایستگی زیبایی شناسانه قرار بدم و آفرین بخوام از همه دوستان و عزیزان که به این مسئله توجه کنم.
من خیلی شما تبریک تبریک کنم از این بابت که شمارش کردم ببینم که شما چقدر، البته نتونستم آخرش دست حواسم پرد شد که چند تا واژه واژه ای که بار عاطفی داره در حرفاتون در فرمایشاتتون وجود داره تا اینکه دست ارائه خوشبختانه دیدم چقدر شما از واژه عزیزان استفاده کردید. اینکه یکی از اون جنبه های اینه که ما بتونیم احساس و عاطفه رو به این کلاس ها دعوت بکنیم، یعنی حتما باید بتونیم که ما رخ به رخ با دانشجوی دانشجو در ارتباط بودیم، لازمه که این عاطفه و احساس در این شبکه در این فضا وارد بشه. این یکی اساسی هست. راهبردهای متنوعی هم وجود داره، چون اسمش رو گذاشتیم زیبایی شناسی، از همون راهبردهای زیبایی شناسی میخوام حاد بدم و عرض کنم. یکیش قصه هست، یکیش ضرب المثله. همونطور که میدونید ضرب المثل ها میتونن به عنوان یک مدل یا شبه مدل عمل بکنن و ما در ساحت دور به در واقع ساحت نزدیک ما رو ارتباط بدن، یا خود شعر و سایر کلام های موجز وجود داره. نکته اساسی دیگه صدا هست. هم صدا با توجه به اینکه در خیلی از کلاس ها این امکان وجود نداره که به خاطر سرعت میتونه با دوستاف های متفاوت ما داریم، نمیتونه استاد یا دانش یا معلم تصویر رو ببینن، فقط صدا هست که ارتباط رو برقرار کنه. اینجا لازم هست که ما راجب صدامون خیلی کار رو تنوع لحن داشته باشیم، صدامون حتما صدای پر انرژی باشه. نه مجموعه نکاتی بود که البته ویژه هست که میترسم که کلام بشه و شما رو اذیت بکنم. فقط خواستم اون نکته شایستگی زیبایی شناسی رو به عنوان یک نکته پیگیری در این بسیار خیلی لطف کردیم. واقعا ممنونم از تجربه بسیار مفیدتون و مطلب بسیار ارزنده ای که برای این فرمودی. واقعا من موافقم با این دوست بزرگوارمون. این مسئله بسیار مسئله مهمی هست. ما کلامی که استفاده میکنیم، چهره ای که پای در واقع وبکم به دانش آموز و دانشجومون نشون میدیم، فضایی که حتی فضایی که عرض کردم خدمتتون دارم من نشون میدم، این نشون دهنده اینه که من چقدر دارم احترام میذارم به کلاسام. نمیتونم توی فضایی باشه که حالا مشکلات متعددی داره، پشت سر من فضاهای مختلفی باشه، اینکه برداشت‌های متفاوتی باشه، پوشش من پوششی باشه که حالا برداشت‌های متفاوتی باشه، همونجور که بسیار شکیل، بسیار زیبا، بسیار در واقع خوب سر کلاس ها همیشه حضور پیدا کردید، مطمئنم که سر کلاس های آنلاین هم به اینا توجه میکنید واقعا. و فضای منزل عرض کردم، من تأکیدم این هست که فضای فیکس رو بریم این کار تدارک ببینید، حتی شده امکاناتی رو که مورد نیازه توجه بفرمایید. به شما ممنون از این دوست بزرگوارم که نکته بسیار خوبی رو به اشتراک گذاشتن و ما یاد گرفتیم. سلام، وقتتون بخیر. گوکسات هستم، خدمت همه عزیزان سلام عرض میکنم و به ویژه خانم دکتر اصغرزاده از ارائه جذاب و دلنشینتون من اول تشکر کنم. خیلی ممنونم. من که خودم خیلی لذت بردم با توجه به اینکه خب چند ماه ما فقط درس میدادیم، خیلی کلاس خوبی بود و حس قشنگی رو من منتقل کرد و مطمئنن برای همه عزیزان هم همین گونه بوده. من میخواستم یه سوالی رو در ارتباط با دانشجویان ورودی 98 از خدمتون سوال کنم. این دوستان یه ترم خب با همدیگه بودن تو کلاس حضوری و خب قراره که الان یه ترم دیگه هم به شکل مجازی کلاس رو داشته باشن. من چالشم اینه که به عنوان یکی که تخصص روانشناسی رو ندارم، چگونه میتونم، چه راهکاری رو شما میتونید پیشنهاد بفرمایید، راهکار عملی رو که من اونو بتونم تو کلاسم کنار اون کارهای درسای فنی که من دارم و دانشجو میدم اجرا بکنم که اون حس کنار هم بودن رو بیشتر بتونن که ازش بهره بگیرن. اگر دانش آموزا و دانشجوهاتون رو بتونید تیم کنید و تیم ورک انجام بدین سر کلاس ها و خارج از کلاس ها، یعنی تکلیفی که اساین میکنیم براشون برای کلاس، برای بیرون کلاس هم به صورت تیمی باشه. عرض کردم در میان عرایزم که اینها رو حتی مثلا شده توی
نمیدونم واتساپ یا بقیه شبکه ها که میتونن حتی اگر در مسائل دیگه در اختیار نیست بتونن اینها تیم بشن و یه فعالیت خاصی رو انجام بدن. یعنی اینا رو موظف کنید که با هم ارتباط بگیرن و حول اون محور کار کنن. این خیلی کمک خواهد کرد. علاوه بر این که من پیشنهاد خودم اینه که حالا تو هر حوزه‌ای هستین از خودشون کمک بگیرین که یه مسئله یه در واقع هومورکی رو براشون اساین کنیم که واقعا دلشون میخواد انجام بدن. یعنی موضوع دغدغه‌شون هست توی اون حوزه. اگر موضوع و دغدغه‌شون باشه مطمئن باشید با در واقع مشارکت بالا مواجه خواهد شد. حتما ازشون مشارکت بخواید وقتی دارین اساین میکنین تکالیف رو و ببینید که چه چالش هایی دارن، چه توقعاتی دارن. این اکسپکتیشنشون خیلی مهمه. ما باید بدونیم با چه اون کانتکستی که درش باش ارتباط میگیریم در واقع چه توقعاتی داره. این رو اگر بتونید اول جلسات اول بهش برسید مطمئن باشید که خیلی نظیر خواهید داشت. سپاسگزارم. اگه اجازه بدیم و تیم اجرایی هم با بنده امری ندارن من خداحافظی کنم از خدمت همه دوستان و همتون رو به خدا میسپارم. امیدوارم که شاد و سلامت و موفق باشید. خانم دکتر خسته نباشین. خیلی ارائه هم پر انرژی بود و خیلی مفید بود. ممنونم. خسته نباشید. زنده باشید. بزرگوارید. ممنون از شما و همه عزیزان اجرایی. متشکرم و من هم همتون رو به خدا میسپارم و خیلی خوشحال شدم که امروز در خدمت تک تکتون بودم. به خدا میسپارمتون و خدا نگهدار.